چارلز شاه انگلیس که پس از فوت ملکه به صورت موروثی به سلطنت رسیده، با نزدیک شدن به زمان تاجگذاری رسمی عزم فرانسه کرد که اعتصاب‌ها و تظاهرات گسترده مردم فرانسه که با روش‌های خشونت‌آمیز پلیس و ماموران امنیتی از حالت مسالمت‌آمیز خارج شده است، موجب شد نخستین سفر رسمی چارلز به عنوان شاه انگلیس به فرانسه به درخواست میزبانش امانوئل مکرون رئیس جمهور فرانسه به تعویق بیفتد، در اقدامی که حقارت‌آمیز توصیف شده و فوراً در رسانه‌های انگلیس بازتاب یافت. به نظرم عاقلانه نیست از شاه و ملکه انگلیس بخواهیم در میانه تظاهرات به اینجا بیایند. من تلفنی با ایشان گفتگو کردم و شرایط رو برایشون توضیح دادم. صرف نظر از سرشکستگی و ناتوانی دولت فرانسه در میزبانی از یک میهمان خارجی، بدشانسی یا واکنش‌ها به سفر شاه انگلیس محدود به دیدارهای خارجی او نشده است. شاه چارلز از زمان جانشینی ملکه انگلیس تقریباً در هر سفر داخلی با مخالفت‌های مردمی و واکنش دموکراسی خواهان و جمهوری طلبان مواجه شده است. در آستانه مراسم تاجگذاری شاه انگلیس ما به اقدامات ضد سلطنت متعددی از جمله تظاهرات دست میزنیم و به ویژه بر ضدیت با تاجگذاری متمرکز خواهیم شد، زیرا به مردم گفته میشه به جای مشارکت در دموکراسی ناظر این مراسم تشریفاتی باشند. رسانه‌ها در انگلیس میگویند شدت خشونت پلیس فرانسه صدای سازمان‌های حقوق بشری را درآورده است، اما رئیس جمهور فرانسه میگوید تغییرات در نظام بازنشستگی را ادامه خواهد داد. به گفته رسانه‌های انگلیسی این روزها آتش زدن سطرهای زباله و درگیری‌های خشونت‌آمیز خیابانی به وضعیتی معمول در فرانسه مبدل شده است. منون اوبری عضو حزب لا فرانس اینسومیس در مجلس اروپایی همچون دیگر گروه‌های چپگرا از این وضعیت خوشنود است. به نظر میرسه ما تظاهر کنندگان ضد دولتی در فرانسه هم بر شاه انگلیس و هم بر شاه خودمون مکرون اثر گذاشتیم. فعلا در دور اول مبارزه ما مردم پیروز شدیم. به گفته شماری از ناظران حالا باید دید دومین سفر رسمی خارجی شاه چارلز، یعنی سفر به آلمان، چه سرنوشتی خواهد داشت و آیا این امکان را برای او فراهم می کند تا پیش از تاجگذاری به بهانه این سفرها در رسانه‌های داخلی و خارجی مطرح شود. مجتبی قاسم‌زاده، خبرگزاری صدا و سیما، لندن.